سلام. به برنامه پلن بی این هفته خوش اومدید. این هفته ویژه برنامه‌ای داریم که برخلاف روال گذشته برنامه‌های پلن بی که پیرامون مسائل سیاسی ایران بوده، قرار به یه موضوع بسیار مهم و آموزشی بپردازیم و اون هم تجاوز هست. تجاوز جنسی که یکی از شایع‌ترین جرائم سنگین کیفری در سراسر جهان است. در جامعه ایران معمولاً در موردش صحبت نمیشه. کارشناسا صحبت‌های زیاد آموزشی انجام ندادن و مخصوصاً نظام آموزشی ما سعی میکنه که دری بر این مسئله بسیار مهم بگذاره و اون رو لاپوشونی بکنه و سعی بکنه که اون رو مخفی نگه داره با این فلسفه مذهبی که این جرایم منافی عفت عمومی است و عفت عمومی رو جریحه دار میکنه. اما پس از مطرح شدن یک پرونده جنجالی و بی سابقه که وارد فاز قضایی شد در ایران و مربوط به یک سلبریتی معروف بود، افکار عمومی بسیار حساسیت ویژه‌ای نسبت به این پرونده و پیرامونش داره نشون میده. از طرفین دعوا خلاف عرف قضایی و خبرگزاری‌ها اسم متهم پرونده رو افشا کردن. متعاقباً وکلا و افراد پیرامونی مصاحبه هایی کردن و یک سری آدم هم برخلاف وجدان و انسانیت اسم شاکی پرونده رو هم اعلام کردن و افکار عمومی وارد قضاوت شدن. هرچند نمیشه به افکار عمومی گفت قضاوت نکنید وقتی هم چیزی مطرح میشه، و فارغ از این که چرا در اون بره زمانی خبر بعد از 6 ماه که این پرونده مطرح بوده مطرح شده که خبرهای دیگه ای رو تحت فشار افکار عمومی به فراموشی بسپرن، قربانیان قبلی تجاوز اصلی ترین افرادی هستن که مورد ظلم قرار میگیرن در اینجور کیس ها، چرا که با نظرات مختلف و قضاوت‌های آدم‌ها اونها تروماهای گذشتهشون دوباره رو میاد و اذیت و آزار روانی اونها افزوده میشه. در نتیجه برای اینکه به عنوان یک وکیل دادگستری دین خودم رو به جامعه ادا بکنم و حداقل آموزشی که میتونم بدم در خصوص این جرم و عواقبی که داره و چه کارهایی باید بکنیم و چه کارهایی نکنیم، این ویژه برنامه رو براتون تهیه دیدم. یه ذره تایمش طولانی تر از روال برنامه‌های قبلی. امیدوارم که با انتشار حداکثری و کمک شماها قدمی در باب آگاهی سازی جامعه در این خصوص، در برهوتی که خانواده ها و مخصوصا نظام آموزشی ایران منفعلانه در این خصوص رفتار میکنه، ما بتونیم با کمک همدیگه برداریم و حداقل از آسیب‌های اجتماعی و روانی و بعضاً جنایی این گونه پرونده ها بتونیم یه مقدار کوچیکی در نقش و سهم خودمون کاهش بدیم. در نتیجه ازتون خواهش میکنم فارغ از اینی که علاقه‌مند به این برنامه یا شخص بنده هستید یا نه، این برنامه رو انتشار بدید تا حداکثر افرادی که میتونن این برنامه رو ببینن. بذارید وارد وارد مسائل پیرامون تجاوز بشیم. اول اصلا توضیح بدم براتون به زبان ساده غیر حقوقی که اصلا تجاوز یعنی چه. طبق بند دال ماده 224 قانون مجازات اسلامی، زنای به واسطه عنف یا اکراه تجاوز محسوب میشه و مجازاتش سلب حیات یا اعدامه. اشد مجازاتی که میشه برای یک جرم تعیین کرد که بعداً به همین موضوع هم خواهم پرداخت. اما
زور و اکراه یعنی چی اصلا؟ یعنی اینکه یه قدرتی به واسطه زور که اون میتونه با بستن، فشار فیزیکی یا هر مدل دیگه باشه که برای اون فردی که داره جرم علیهش اتفاق میفته غیر قابل دفع باشه. یعنی یک فردی به لحاظ فیزیکی و شرایط نه بتونه اون فشار فیزیکی و زور رو دفع بکنه و ازش فرار بکنه، نه بتونه از کسی کمک بخواد. اکراه هم یعنی این که به اجبار، با تهدید به اینکه خانوادت رو میکشم، عکسات رو منتشر میکنم یا امثال هم، اون فرد رو به کاری که واقعا دلش نمیخواد مجبور بکنن و رابطه جنسی کامل اتفاق بیفته. نه اینکه دستمالی بکنن یا رابطه جنسی کامل اتفاق نیفته. در این صورت مشمول تجاوز به عنف یا زنای به عنف نمیشه، میشه مشمول ماده دیگه که بهش میگیم تعرض به عنف، که تعرض به عنف هم براتون توضیح خواهم داد. در نتیجه تجاوز به عنف دو رکن مهم داره. اول اینکه رابطه جنسی کامل اتفاق بیفته، دوم اینکه اون زور یا اکراه قابل دفع یا گرفتن کمک از سایرین نباشه. متاسفانه قربانیان حداکثری در ایران در سنین کودکی و نوجوانی پسر بچه ها هستن، چرا که طعمه های بهتری هم برای این شیاطین، چرا که خانواده ها حساسیت کمتری روی پسر بچه ها دارن و اونها رو با حساسیت کمتری رصد میکنن. اما دختر بچه ها به خاطر نوع شرایطشون مورد توجه بیشتر و پروتکشن بیشتری توسط خانواده هستن. در نتیجه آمار تجاوز به پسر بچه ها نرخ بالاتری از دخترها داره. اما دخترها هم موارد تجاوز و تعرض به اونها در سنین پایین در خانواده ها آمار بالاتری داره. البته در مورد پسر بچه هم همین هست. اما نکته‌ای که میخوام بگم اینه که چه دختر و چه پسر باید از ابتدا توسط خانواده در سنین پایین شروع به آموزش و آگاهی بشن که نقاط خصوصی بدنشون کجاست، کسی حق لمس و تاچ کردن اونها رو نداره. اگر کسی خواست این کار رو بکنه، اونها باید بدون ترس از مجازات، بدون ترس از سرکوب شدن بیان و به خانواده و پدر و مادرشون بگن موضوع رو. و پدر و مادر هم نباید رفتاری بکنن که باعث ایجاد فضای روانی برای کودک بشه که اونها سعی بکنن این مطلب رو قایم بکنن و نگن. این بحث فرمالیته سنتی که آبروی خانواده ما در خطر قرار میگیره اگر بریم شکایت بکنیم، اگر برخورد جدی بکنیم، اگر این مسئله رو علنی بکنیم، بزرگترین عاملیه که ما کمک میکنیم به اون مجرم خطرناک بره سراغ افراد دیگه، بره بچه های دیگر رو هم آسیب بزنه. خیلی از پرونده های قضایی که باشون روبرو بودم، فاصله فاحشی بین تعداد شکات و اعترافات متهم وجود داشته. یعنی چی؟ یعنی توی یک پرونده قضایی وقتی 10 15 20 نفر به عنوان قربانی اومدن و شکایت کردن و بعد از مدت‌ها اون فرد مجرم یا متهم به اون جرم دستگیر میشه، در اعترافاتش به 60 70 مورد تجاوز اعتراف میکنه، در حالی که میبینیم حتی با انتشار تصویر اون فرد، اطلاع رسانی به جامعه که هر کسی شاکی از این فرد بیاد و شکایتشو مطرح کنه، باز هم تعداد از
15-20 تا بالاتر نمیره. چرا؟ به خاطر همین دلیل ساده سنتی که یک، آبروی بچه آیندهش تحت شعاع قرار میگیره، آبروی خانواده ما میره. با این کار نه اتفاقی میفته برای اون بچه، نه دستگاه قضایی شاید بی‌اعتمادی نسبت بهش وجود داره در برخورد با این مجرم ها، اما نه، شما با این کار تنها کاری که میکنید اینه که اولا یک مسئله به این مهمی رو قایم کردید، دوم این که اجازه به اون مجرم کثیف دارید میدید که این کار رو با بچهای دیگه هم بکنه. مطمئن باشید هم دستگاه انتظامی هم قضایی رو این جرایم بسیار حساسن. فارغ از اینی که توی یه سری از پرونده ها که اونم براتون توضیح میدم چرا مجرمین به اون مجازاتی که جامعه مد نظرشونه محکوم نمیشن، اما این دلیلی نمیشه که ما سرکوب بکنیم واقعیت رو، ما لاپوشونی بکنیم واقعیت رو ببریم زیر فرش و قایم بکنیم از ترس آبرومون. آبروتون رو حفظ میکنید اما بچه های دیگر رو هم دارید در خطر قرار میدید. مخصوصا تو فضای روز جامعه استفاده از تکنولوژی، استفاده از سوشال مدیاها خطرات بسیار گسترش یافته تر از قبله. قبلا مجرمین از طریق روش‌های سنتی گول زدن بچه‌ها، به هوای سوار موتور کردن، خوراکی خریدن یا تو پارک‌ها اغفال کردنشون کار کثیف رو با بچه‌ها می‌کردن. الان تو شبکه‌های مجازی با یه پروفایل فیک، با وعده وعیدهای اغوا کننده سعی میکنن که بچه ها رو به دام بندازن. در نتیجه استفاده، نحوه نظارت و نحوه کنترل و آموزش بچه ها در نحوه استفاده از شبکه‌های مجازی خارج از شبکه مجازی بسیار اهمیت داره. در نتیجه فراموش نکنید که باید از کودکی به بچه آموزش داد که بتونه حداقل از خودش دفاع بکنه در برابر اینجور دامهایی که در سر راهش در جامعه و در فضای مجازی پهن میشه و چه شکلی شما رو مطلع کنه. نکته بعدی، اگر اتفاقی افتاد باید چی کار بکنه؟ چه در کودکان، نوجوانان و بزرگسالان نکات بسیار مهم و پروتکل های وجود داره که اگر تجاوز جنسی صورت گرفت فرد قربانی باید چیکار بکنه، زمانبندی ها چه شکلیه و چه شکلی ما باید یک پروسه قضایی رو آغاز کنیم. اولین نکته‌ای که بسیار مهمه که افراد جامعه بدونن اینه که اگر همچین اتفاقی خدای نکرده برای شما یا اطرافیانتون افتاد، مخصوصا وقتی که فرد موردی همچین جرم وحشتناکی قرار میگیره، دچار شوکه شدن روانیه، خیلی از تصمیم ها رو نمیتونه بگیره. در اینجا اگر دوستی، عضوی از اعضای خانواده شما خدای نکرده به شما مراجعه کرد و همچین مطلبی رو مطرح کرد، شما هم مهمه که اینا رو بدونید و اون رو دقیقاً طبق این مسائلی که خدمتتون میگم پیش ببرید. اولین نکته‌ای که باید بدونیم بعد از این که این جرم نسبت به کسی اتفاق افتاد اینه که باید به اولین کلانتری و پلیس مراجعه بکنه، از اونا درخواست بکنه که شکایتش رو ثبت بکنن و برگه‌ای برای معاینه پزشک قانونی بهش بدن. نکته بسیار مهم در اینجا اینه که اگر فرد دچار خونریزی و صدمات دیگر بدنی هست، اولین کار اینه که به اورژانس بیمارستان یا هر کلینیک جای دیگه ای مراجعه بکنه و به اونها بگه حتما پلیس و پزشک قانونی رو هم در جریان بذارن که پروسه درمان مانع تهیه گزارش پزشکی قانونی و گزارش پلیس نشه.
کاری که باید ازش اجتناب بکنن این که تا زمانی که پزشکی قانونی گزارش خودش رو ننویسه و معایناتش رو انجام نداده، باید از شستشوی بدن مخصوصا نقاط جنسی بدن خودداری بکنید. اگر روی بدن یا لباس شما آثاری از اون فرد متجاوز وجود داره، از مایع منی، مو یا هر آثار دیگه ای، باید لباس ها کامل در آورده بشه، داخل کیسه خشک قرار داده بشه و پزشکی قانونی با خودتون ببرید که برای نمونه برداری دی ان ای از اون استفاده بکنن. اینا بسیار نکات حیاتی و کلیدی در مورد قربانیان پرونده های تجاوز به عنف است، چرا که در پرونده تجاوز به عنف یا باید شهودی وجود داشته باشن، 4 شاهد مرد عادل باید وجود داشته باشن، یا در منظر ضابطین قضایی اتفاق افتاده که معمولا همچه اتفاقی نمیفته. معمولا مجرمین این پرونده سعی میکنن در محیط‌های خصوصی یا جایی که دور از دسترس باشه، به خاطر اینکه قربانی سر صدا میکنه و اطرافیان متوجه میشن، دوری بکنه و بره تو محیط‌های خصوصی تر و ایزوله تر. در نتیجه یک چیز و اون هم علم قاضی میمونه که گزارش پزشکی قانونی مهمترین اماره برای رسیدن قاضی به علم هست. در نتیجه اگر اتفاق خدای نکرده برای شما افتاد، حتما اولین کار اینه که به پلیس مراجعه کرده، با هدایت پلیس به پزشک قانونی برای انجام معاینات مراجعه بکنید. لباس هایی که موقع این اتفاق براتون تنتون بوده یا دوستانتون تنشون بوده، اونها همه در آورده بشه، داخل کیسه خشک قرار داده بشه که بشه ازش دی ان ای اون فرد متجاوز رو استخراج کرد و بعداً اگر اون دستگیر شد تطبیق داده بشه. نکته بسیار مهم دیگه اینه که مخصوصا ضابطین در زمان ثبت باید اینو خیلی رعایت بکنن که سوالهای تحریک کننده از قربانی نکنن، چون عملا اون دچار شوک روانی شدید شده و این شوک روانی جدید ممکنه با یک سری سوالهای بسیار دقیق فنی دچار شوکهای بیشتر و یا اتفاقات جسمی بدتری براش بیفته. به خاطر همینه که در دنیا حتما یه تراپیست یا روانشناس کنار پلیس در گزارش، تهیه گزارش اولی هم قرار میگیره که بتونن از قربانی حمایت روانی هم بکنن. نکته بعدی که باید بدونیم اینه که تعرض به عنف یا جنسی هم جرم محسوب میشه. هر گونه لمس کردن بدن، بوسیدن و امثال هم که رابطه جنسی کامل محسوب نشه مشمول تعرض جنسی محسوب میشه. اما از اتفاقاتی که متاسفانه در روزمره میبینیم، در تاکسی، در مترو، در اتوبوس، در معابر عمومی، با تاچ کردن خانوم ها یا پسر بچه ها و کودکان اتفاق میفته. اونجا هم اولین کار این که باید سریع ریاکشن نشون بدید، از بقیه کمک بخواید، بعد سعی بکنید تا رسیدن انتظامی حداقل از چهره اون فرد فیلم تهیه بشه، عکس تهیه بشه که بعدا مورد شناسایی قرار بگیره، امکان نگه داشتنش در محل نباشه. حتی تعرض کلامی هم جرم محسوب میشه. متلک انداختن، حرفای جنسی کثیف زدن، اینها هم قابل پیگرده و اونها هم خیلی ساده با گرفتن یک فیلم با موبایل، کمک خواستن از افراد دیگه میشه ازش جلوگیری کرد. از اشاعه اینو حداقل میشه جلوگیری کرد. با فرهنگ سازی
که ریشه‌ای ترین موضوعه و پروتکل هایی که بدونیم جامعه باید چه ریاکشنی نشون بدن، میشه از اشاعه و بیشتر شدن این جرم در جامعه کاهش داد و کاست. در نتیجه براتون در مرحله اول گفتم که قربانی باید چه کارهایی بکنه. اگر به شما مراجعه کرد، شما باید اون رو به چه سمت هدایت بکنید که بشه پرونده قضایی رو برد جلو. اما یه نکته خیلی مهم، نکته مهم اینه که زنای به عنف یا همون تجاوز فقط در مورد افرادی که رابطه محرمیت، یعنی زناشویی، چه دائم چه موقت ندارن تلقی میشه. خیلی از کشورهای دیگه حتی اگر افراد با هم زن و شوهر هم باشن، اگر یک نفر تمایل به برقراری رابطه جنسی نداشته باشه و با زور این اتفاق براش بیفته، اون هم تجاوز محسوب میشه. اما در ایران و رویه قضایی ما، حتی اگر دو نفر با هم دیگه رابطه دوست دختر دوست پسری داشته باشن، چند بار دیت رفته باشن و بعداً مورد تجاوز قرار بگیرن، با استفاده از پرینت تماس ها و SMS ها و یا مکاتبات و مکالماتی که در فضای وب یا تلفن انجام شده باشه، به راحتی قضات به خاطر اینکه این جرمی که مجازات سلب حیات، حساسیت به خرج میدن و اون رو نهایتاً تعرض محسوب میکنن. میگن اینا با هم دیگه یه ارتباطی داشتن و احراز این که الان این فرد مورد تجاوز قرار گرفته برای دادگاه سخت، باید این هم در قانون اصلاح بشه. با گذاشتن این مجازاتی مثل اعدام، با فرض بر این که جنبه بازدارندگی در جامعه ایجاد بکنی که اون جرم کمتر اتفاق بیفته، بعضی جاها نتیجه معکوس مثل همین موضوع. یعنی اینکه قاضی برای اینکه اون فرد متهم به اعدام محکوم نشه، در صورت امکان مکتب خشخاش میذاره و میگه چون اینا با هم SMS دادن، 2 بار با هم دیگه خونه هم دیگه رفتن، در نتیجه برای من احراز تجاوز علیرغم نظریه پزشک قانونی محرز نشد. برای اون هم دفاع وجود داره، هرچند با گذاشتن مجازات های بسیار سنگینی که غیر قابل برگشت هم هست. وقتی یه نفری رو اعدام کردی دیگه نمیشه بعداً بفهمیم اشتباه کردیم بریم بگیم آقای جنازه، خانم جنازه بفرمایید بیرون، ما اشتباه کردیم، شما آزادی. نه، خیلی وقتا تو خیلی از فیلم ها و سریال ها یا خبرها دیدید و شنیدید که این فرد بعد از 15 سال 20 سال حبس کشیدن معلوم میشه که بیگناه بوده و میان بهش غرامت میدن، از زندان آزادش میکنن و فرد اصلی یا مجرم اصلی دستگیر میشه یا شناسایی شده. اما در جرم اعدام، در مجازات اعدام که اتفاق در نتیجه در این مورد نه تنها بازدارندگی نداره، بعضی وقتا کمک به مجرمین هم میکنه که فرار کنه از اقامتش. در نتیجه این فرهنگ که برای یک جرم سنگین مجازات حداکثری اعدام بذاریم باید تغییر بکنه. چرا که میبینیم نه تنها جنبه بازدارندگی نداره، بعض وقتا معکوس هم. اما یه نکته خیلی مهم در پرونده های تجاوز وجود داره که در این پرونده اخیر
مربوط به آقای جمشیدی وحشتناک نقص و اونم محرمانگی این پرونده است، چون به حیثیت آدم داره لطمه میزنه. قانون میگه، قانون آیین دادرسی کیفری میگه که اطلاعات و هویت طرفین دعوا تا صدور حکم قطعی باید محفوظ باشه. دادگاه اینا غیر علنی باید برگزار بشه. برای چی؟ برای اینکه اگر لیبل تجاوز متجاوز رو به پیشونی یه نفر بزنی، بسیار سخته که اون لیبل کنده بشه پیشونی. بعضا زندگی یک فرد کامل حتی در صورت اینکه اون جرم ثابت نشه در موردش از بین میبره. قضاوت افکار عمومی مخصوصا در مورد حیثیت افراد بسیار نکته مهمیه که باید مورد توجه قرار بگیره. نمیدونم چرا نرفتن سراغ اولین خبرگزاری که این خبر رو با نام متهمش مطرح کرد. حتی اونها رو به این سمت بردن که وکیلشون بیاد صحبت. حتی متهم و مادرش رفتن با یک خبرگزاری رسانه دیگه مصاحبه کرد. الان هم هزاران افشاگر یا افرادی که سابقهشون معلومه که چیکارن و چیکار کردن دارن هیزم میریزن تو این آتیش، غافل از این که جرم تجاوز فقط جنبه جسمی نداره. اتفاقا اون چیزی که ما میبینیم جسم، چیزی که نمیبینیم روح و روان قربانی که بعضاً به خاطر عدم آموزش در جامعه اصلا قربانیان به مراحل درمان روانی ورود نمی کنن. پروفایل پرونده هایی که منجر به صدور رأی قطعی مبنی بر تجاوز شده نشون میده که اکثر اونها، نه همشون، اکثر اونها خودشون قبلا قربانی تجاوز و چون درمان رو نداشتن، مخصوصا به لحاظ روحی و روانی، این تروما درشون وجود داشته و در مقام انتقام گیری و التیام بخشیدن به اون زخم روحی که درونشون وجود داره میرن و این کار رو دیگران میکنن. مسلماً پروسه درمان و تراپی قربانیان تجاوز بسیار پروسه پیچیده و سختیه. متخصصین خودش رو میخواد، کار هر تراپیست و روانشناسی هم نیست. اما با فرد درست و خاص اون قربانی و اطرافیانش که اون رو سوق بدن به پروسه درمان، میشه از ایجاد تروماهای سنگین‌تر در آینده جلوگیری کرد. حتی میشه از بروز جرائم توسط این افراد که در کودکی، در نوجوانی بهشون تعرض و تجاوز شده نسبت به بقیه کمک کرد، به جایی که اون رو یک جایی از ذهن و روح و روان مخفی کرد بدون اینکه التیامش داده. این زخم همیشه وجود داره، چرک میکنه و هست. حتی یه خبر این شکلی باعث میشه که افراد به هم بریزن. تمامی اون صحنه ها لحظه به لحظهش این فیلم سینمایی میره جلوی چشمش، لحظه به لحظه اون تکرار. چرا که مغز مکانیزمی داره که سعی کنه چیزای آزاردهنده رو یه جایی مخفی کنه که دسترسی بهش کمتر بشه، که آسیب کمتر بشه. اخبار این چنینی، مخصوصا قضاوت من و شما، بدون هیچ گونه علم آگاهی، بدون داشتن دانش، بدون اینکه پرونده رو بدونیم سر و تهش چیه، فقط با گفتن و شنیدن اخبار میایم و در مقام قضاوت قرار میگیریم. و اولین کار اینه: دختره پس چرا رفت خونه یارو؟ تو چرا این شکلی لباس پوشیدی؟ اگه تنت نمیخوارید که نمیرفتی با یارو مواد بزنی، اگه تنت نمیخوارید که نمیرفتی با یارو دوستی، اگه تنت نمیخوارید که نمیرفتی با یارو مشروب بخوری.
در نتیجه این حرفایی که به نظر من و شما ساده است، روح و روان یه سری آدم رو داره خرج میکشه و نابود میکنه. یادمون باشه حرف زدن مفته، اما بسیار خسارت بارم میتونه باشه. اون هزینه‌ش یه نفر دیگه ای. در نتیجه تو اینجور موارد توصیه من به شما به عنوان متخصص این موضوع اینه که حتی مخدوم قضاوت کردن جلوگیری کنید، خودداری کنید و صبر بکنید یه روالی طی بشه، یه رأی قطعی حداقل صادر بشه. اون وقت ما تازه میتونیم قضاوت کنیم. دستگاه قضایی رو چرا با تمام این شواهد حکم بر براءت یا حکم بر رابطه نامشروع دادی، به جای اینکه متجاوز رو محکوم کنی به جفتشون حکم شلاق دادی؟ چون گفتی یه نفر میگفت بهم تجاوز شده، یکی میگفت نه ما با همدیگه رابطه داشتیم. در نتیجه حکم به رابطه نامشروع بین دو نفرشون صادر میشه. اون وقت ما تازه باید قضاوت بکنیم، نه طرف اینو. دستگاه قضایی رو، قانونگذار رو، مجری قانون رو. ولی قربانی و ذاته در تمامی جرایم، مخصوصا جرایم به این حساسی و مهمی که جرایم بالای جنایی محسوب میشن، چیزی رو تغییر نمیده غیر از آزار دادنشون. همیشه فکر کنید که ممکنه برای خود من اتفاق بیفته و با این نگاه بشینیم و نظر بدیم، چرا که همیشه واقعیت آن چیزی نیست که طرفین دعوا میگن. حتی در دستگاه قضایی ما بر اساس امارات، شواهد و مستندات متقن مورد توجه قانون رأی میدیم. لزوما حقیقت از اون استنباط نمیشه. نکته بسیار مهم آخر در این خصوص که همه شما رو دعوت میکنم بهش اینه که با مقوله تجاوز به راحتی شوخی نکنید. این بدترین کاریه که میشه در این موضوع کرد. من میدونم در فرهنگ ما عادت داریم با چیزهای آزاردهنده شوخی کنیم که دردشو کم کنیم، اما این یکی چون نه تنها دردشو کم نمیکنه، دردش اضافه هم میکنه. نگاه های فمینیستی رادیکال یا امثالها هم به این موضوع کمک نکرده و نخواهد کرد. خیلی از موارد وجود داره که تعرض و تجاوز قابلیت اثبات نداره، چون طرف نمیدونسته باید تو اون 72 ساعت مهم که آثار تجاوز قابل تشخیص توسط پزشکی قانونیه به پزشکی قانونی مراجعه کنه و با بیان روایت خودش خواسته دیگران رو مطلع کنه. و خیلی وقتا این روایت ها ممکنه دروغ هم باشه، اما وظیفه ما اینه که کنار قربانی بیستیم با رعایت اصل براءت. اصل بیگناهی همه افراد جامعه است مگر اینکه خلافش ثابت بشه. اما چون این جرم ویژه‌ای، اثبات سخت، پروتکل طرحش متفاوته، ما هم باید رفتار متفاوتی داشته باشیم. تا حالا دیدی کسی بره به این مقتول بگه تو نباید این کارو میکردی، نباید میرفتی، حالا که رفتی مورد حقته؟ چرا که فی نفسه جرم قتل جرمیه که غیر قابل بحث و دفاعه. این همون تجاوز با آثاری که نمون فرد کشته شده اما روحش مورد آسیب جدی و جسمش هم مورد آسیب جدی قرار گرفته. خیلی از قربانیان تجاوز بعداً برای رابطه حتی با همسران و دوست خودشون هم دیگه مورد مشکل خواهند بود، نمیتونن برقراری ارتباط.
چرا که تمام اون صحنه‌های تجاوز دوباره میاد تو ذهنشون و اگر تراپی نشن بعضا اصلا برقراری رابطه جنسی که براشون مطلوب نیست. این نکته بسیار مهمی که میشه سوال میشه این که میگن بعضیا ممکنه که رابطه جنسی به صورت فانتزی خشن داشته باشن. آیا پزشکی قانونی فرق بین اون و تجاوز رو میتونه تشخیص بده؟ جواب بله هست. بله. به خاطر انقباضات دستگاه تناسلی، به خاطر خراش‌ها و آثاری که روی بدن و داخل بدن میمونه، فرق بین این دو برای پزشکی قانونی قابل تشخیص. در نتیجه این دفاع موثری برای متهم پرونده نخواهد. این رو هم بدونید جرمی که در حالت مستی یا مصرف مواد مخدر اینا هم اتفاق میفته رافع مسئولیت کیفری نیست. نمیشه به این هم مستمسک شد که به خاطر اینکه مست بودم یا مواد زده بودم نمیدونستم چیکار کردم این کار کردم. مانع مجازات فرد نخواهد. در نتیجه همه اقشار جامعه ممکنه که ناخواسته اتفاقاتی براشون بیفته در هر دو سوی مسیر. آگاهی چیزیه که میتونه اون رو به حداقل خودش برسونه. همه ما میدونیم مصرف مواد مخدر یا الکل موقع رانندگی درصد تصادف و خطا رو بالا میبره. در همه چیز میشه. در نتیجه تا میتونید از استفاده از این مسائل خودداری کنی یا کنترل شده استفاده. در نهایت این یک قطره بود از کاری که میشد انجام بدیم در راستای آگاهی سازی جامعه در خصوص تابو به تجاوز جنسی و صحبت کردن. امیدوارم این برنامه مفید بوده باشه برای شما. باز هم ازتون خواهش میکنم که با اشاره دادن و شیر کردن این برنامه کمک بکنید که جامعه آگاهتر بشه و حداقل یک نفر با آگاهی بیشتر بتونه مانع این اتفاق برای خودش یا اگر اتفاق خدای نکرده براش افتاد بدونه باید چیکار کنه. مخصوصا خانواده‌ها، تأکیدم روی خانواده هاست که روی بچه ها کار بکنید و آموزش بدید. خجالت نکشید، نگید این بی حیایی. وقتی این اتفاق بیفته بچه شما نابود میشه، خانواده شما تحت تاثیر قرار میگیره. در نتیجه گفتنشون صمیمیت و نزدیکی شما در مقام پدر و مادر و خانواده بسیار مهمه. کمک کنیم که این فرهنگ در جامعه ما بیشتر و بیشتر بشه. ممنون از لطف و همراهی شما. تا برنامه دیگه ایرانی سربلند. خدا نگهدار.